خوشخبری میدهیم به جمعی مؤمنین از سلسله شرح‌های کتاب‌های عقیده السلف با زبان تاجیکی با صورت صوتی انشاءالله پیشکش شما می‌نماییم. الله متعال این توفیق را برای ما بدهد و آن را سبب نفع و خیر برای اهل ایمان قرار دهد. نام این کانال را ملت ابراهیم گذاشتیم و تصمیم داریم که در این کانال قول‌های سلف را بیان کنیم و کتاب‌های سلف را پیشکش برادران و خواهران اهل توحید بیان کنیم. ای اهل توحید، دعاگو باشه در حق غربای دین، دعاگو باشه در حق کل موحدین دنیا. الله را حفاظت کنید که تا الله شما را حفاظت کند. دین الله را حفاظت کنید که تا الله شما را حفاظت کند. الله یار و مددگارتان. آمین یا رب العالمین. إذا الحق نادى فنحن الرجال على الحق نثبت.